حواست سر جاشه؟ به من چیکه پروندی و اومدی؟ حواسم سر جاش اومده سنم. حواسم کاملا سر جاش اومده. شما میخواد به حمزه بگین؟ یا اون خرم میخواد به حمزه بگه؟ اصلا خودم به حمزه میگم. تو؟ آره من. وقتی تصمیم گرفتم که حمزه باید همه چی رو بدونه، و چرا من خودم اینو بهش نگم؟ واقعا؟ خب باشه. چطوری بهش میخوای بگی؟ به منم بگو بدونم. چی بهش میگی؟ همه چی رو میگم، دونه بدونه. و وقتی اون بفهمه میره و خورم و میکشه. حالا شما میبینین من بهش میگم که اون چطور اذیتم کرد، چطور فریبم داد و با چه هدفی به این خونه اومده. او اینقدر عاقل شدی؟ یعنی تو حمزه رو تحریک میکنی، اونو عصبانی میکنی، خودتو مظلوم ثابت میکنی و اونم به خاطر آبرو و غیرتش با خرم در بیفته. من نمیذارم این نقشتو عملی کنی. کی بهتون گفته که من به حمزه دروغ میگم؟ من همه واقعیت رو بهش میگم. پس اگه شما ذره‌ای شک دارین، همینجا بشینین و فقط تماشا کنین. قبل از اینکه شما خرم به واقعیتاتون انقدر دروغ اضافه کنین که اون به تهمت تبدیل بشه، من به حمزه از الف تا یه همه چی رو میگم. من یه پسر خیلی با غیرت به دنیا آوردم، حال نفیس احمد. تو چی فکر کردی؟ این داستان کارای بدت رو با خنده میشینه و میشنوه؟ کارای بد نزنم، کارای احمقانم، کارای بیعقلی. آره شما اونا حتما به دنیا آوردین، اما من زن اونم، همیشه کنارشم، اونو بیشتر از شما میشناسم. آره عصبانی میشه، قهر میکنه، ولی من راضیش میکنم. اون خیلی قلب بزرگی داره. تو؟ آره شما میدونین اعتراف به جرم و سبکتر میکنه و چون شرمندم دل اونم نرم میشه و کسی که طلب بخشش کنه باهاش خشن رفتار نمیکنن. من دیگه این اذیتی که شما خرم میکنین رو نمیتونم تحمل کنم. من فکرامو کردم، یا شکست یا پیروزی. معذرت میخوام علی، زیادی واکنش عصبی نشون دادم. نه من معذرت میخوام. دیگه نه، دیگه نگو. نه من برای یه چیز دیگه باید ازت عذرخواهی کنم. چی؟ ما بعداً حرف میزنیم. نه من الان میخوام حرف بزنم. من حرف خیلی مهمی میخوام بزنم حمزه. چی کار میکنین ماما؟ نه. الان بهش آسیب میزنین آخه. به راحتی نزنم، به سختی دارم اینو میگم. حمزه من دارم حس میکنم انگار یه مجرمیم که پای چوبه دار وایستاده، یا باید بخشیده بشم یا حکم مرگم صادر بشه. این دیوونه شده، یه چرت و پرت میگه. حال دختر گوش کن، من دیگه نمیتونم تحمل کنم. بگو موضوع چیست؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.